داستان مهاجرت پسر جوان که در راه ترکیه تلف شد. یک ماه قبل برم زنگ زده بود و گفت پدر، دلم از بیایم کابل. از این تهران خسته شدیم. هر لحظه ما را به نام مهاجر شکنجه می کنن. بسیار دردآور است. می آیم. هر بلایی که سرم آمد حداقل در وطن خود خو می باشم. ما گفتم پسرم، اگر تهران به نام مهاجر اذیتت می کنن، اینجا را طالب گرفته به نامی که تو در حکومت سابق کار می کردی به هر بهانه می تانن تو را بگیرن، شکنجه کنن و بکشن. مگر ای حال روز به سر فعاد و نجیب نیامد؟ پسرم خاموش بود. اگر بر او از طفولیت نمی گفتم که مردها گریه نمی کنن، شاید پشت گوشی تلفن گریه می کرد. ولی طاقت آورد. صدایش خب شد. شاید اگر گریه هم می کرد، می خواست من بینمش. به نام خدا، با عرض سلام و درود خدمت شما شنونده های عزیز و گرامی یوتیوب چینل افغانستان جورنال. اجمل غفوری هستم و با نشر یک داستان جدید از نوشته های خانم فرشته غنی در خدمتتان قرار دارم. امید می برم جور و صحت باشید. قبل از آغاز داستان لطف نموده چینل خودتان را سابسکرایب کنید و اگر شما نیز داستان های روی دست دارید می توانید از طریق ایمیل آدرس afghanistanjournal@gmail.com و یا هم فیسبوک افغانستان جورنال برای ما بفرستید. ما هم داستان های شما را به شکل صوتی و تصویری تهیه کرده دوباره تقدیم حضور شما خواهیم کرد. سپاس بیکران از همکاری ها و از حمایت های همیشگی شما. و حالا هم داستان را با هم یک جا میشنویم که عاقبت چی میشود. پسرم به خاطر حال روزی که به سرم کارایش آمد از اینجا فراری شد. میخواست جان خود را نجات بده. یادم است که یگانه کشوری که هیچ وقت یاد نکرده بود که دلش میخواهد اونجا بره ایران بود. از این کشور خاطرات خوش در ذهن نداریم. وقتی جمال هنوز 3 ساله بود به ایران رفتیم. تا 9 سالگیش در اونجا بودیم. بدترین خاطرات از او دوران به یادش است. کودکای ایرانی که هر روز او را اذیت میکردن. افغانی کثافت گفته او را در هر جای گلالود انداخته بودن. وقتی که 7 ساله شد نمیتونست که شامل مکتب شود، چون نزدیکترین مکتب که به ما بود مدیر او یک آدم متعصب بود و گفت به هیچ وجه در مکتب ایران یک افغان را ثبت نام نمی کنم. وقتی یک هیولا را بشناسی و باز هم سراغ عمو هیولا بری، ای سخت‌ترین کار دنیاست. ولی وقتی از ایران برگشتیم پسرم درس خواند، وظیفه گرفت، در یکی از مؤسسات آمریکایی کار گرفته بود. ولی با آمدن طالبا همه چیز بر هم ریخت. پسرم در دفتری که کار میکرد بسته شد. هر قدر او تلاش کرد که بتانه با بقیه همکارای خارجیش خود را از افغانستان بیرون کنه، ولی رئیسشان که یک مرد افغان بود گفت به هیچ وجه نمیتونم به شما سند بدم. شما کارمندای عادی بودین و زندگیتان در خطر نیست. اگر امی رئیسش کمک میکرد وقت پسرم در امریکا رسیده بود. راستی هم که بعضی افغانها دشمن وطن خود هستند. یادم است پسرم به او خیلی ایمیل زد. زیاد پیام داد ولی هیچ کدام او را جواب نداد. اون آدم های بیرحم هستند. در شرایط بد کمک نمیکنن و توقع دارن مردم هم اونا را دعا کنن. من رئیس پسرم از یاد بدعا کردم. و خصوص وقت پسرم قاچاقی به ایران فرستادم یادم است. با وجود که یه حرف خودم بود که مرد گریه نمی کنه، اما با رفتن پسرم در او راه خراب و خطرناک گریه کردم و قلبن رئیس پسرم را بدعا کردم. یک ماه بعد پسرم به ما گفت که رئیسش در امریکا فلج شده و نمیتونه حتی درست حرف بزنه. با وجود که نمیخواستم هیچ آدم را در او حالت ببینم، ولی با این خبر واقعا به ای که
آه مظلوم دامن ظالم را میگیره باورمند شدم. نمیدانم چقدر آدم های دیگه او را بدعا کرده بودن. وقتی که دو تن از دوستا و همکارای پسرم را طالبا بردن که شما با امریکایی ها کار میکنین، اونا را اذیت کردن. پسرم به یک رئیس امریکایی خود ایمیل کرده بود، ولی او گفته بود تا وقتی که رئیس کابل تایید نکنه ما هیچ کار کرده نمیتونیم. رئیس کابل همو افغان بود که هیچ کار بر همکارایش نمیکرد. وقتی پسرم نگرانی خود را مطرح کرد، او گفته بود که همکارایتان را که طالب زندانی کردن، اونا کدام دشمنی سابقه با طالبا داشتن. ضرور نیست شما نگران باشین. هیچ گپ نیست. ولی ما ترسیده بودیم. از یک طرف ترس از طالب و بازداشت پسرم بود، از طرف دیگه هم پول نداشتیم که بخوریم. وقت پسرم از ترس طالب ده خانه زندانی ساخته بودم، دیگه کس را نداشتم که بره و کار کنه و ما بخوریم. بره همی هم باید او را میفرستادیم. پسرم قدر سختی کشید که شاید هیچ کس دیگه نمیتونست که به اندازه او سختی را تحمل کنه. راه های دشوار قاچاق که گذشتن از او گذشتن از پل سرات است، ده موتر که باید 4 نفر سوار شود 12 نفر سوار می شد. با این وضعیت او چطور می تانست چندین ساعت راه را طی کنه؟ ولی هرچی بود به سر او آمده و گذشت کرد. در ایران به طور غیر قانونی شبانه کار می کرد. پول به ما می فرستاد، ولی هر زمانی که زنگ می زد می گفت زیاد می ترسه که پلیس او را نگیره، چون گفته بودند که در کمپ هایی که مهاجرین افغان انتظار اخراجی خود را میکشن هم از اونا پول گرفته میشه و هم شکنجه میشن. من همیشه به او تسلی میدادم که این حالت میگذره و کوشش کن که خودت را از چشم پلیس و نظامی ها دور نگه داری. امی کار میکرد. روز در خانه می بود، شب کار میکرد. با پول کم کار سخت را انجام می داد. با این حال باید به طرف ترکیه می رفت. من از یک دوستم قرض گرفتم و پسرم فرستادم که از امو جبره به طرف ترکیه. ولی او همیشه می گفت که راه های ترکیه چند وقت قیودات زیاد شده، هر قاچاق بر دل خوش نمی کنه که ما را ببرن. آخرش قدر منتظر ماند، چون یکی از قاچاق برا پول زیاد خواسته بود و او کوشش می کرد که زیاد کار کنه و با پول که برش فرستادیم پول اضافه کنه تا به قاچاق بر بته. بالاخره بعد از اینکه یک ماه قبل در مورد آمدنش به افغانستان گپ زدیم، دو روز بعد از او برم پیام مانده بود که امرای دوستایش روانه ترکیه میشن. اما ای کاش یک بار میتونست که با من حرف بزنه. کاش بازم برم میگفت که پدر میخوایم برم ترکیه، وضعیت خراب است، چی کنم؟ می گفتمش بیا برگرد افغانستان. ما بالای دو تخم چشمم نگهداریش می کردم. اگر نیاز می شد در خانه قفلش می کردم، ولی نمی گذاشتم کسی به یک تار موش ضرر برسانه. پسرم، جان و دلم، عزیز من، رخت سفر بست و دیگه هیچ وقت بر نگشت. در وسطای مای قوز بود که یکی از دوستایم اومد خانه. برم گفت کاکا جان ناراحت نشی، ولی میخوایم یک چیز را برات نشان بدم. من شک داشتم، گفتم باش پیشت بیایم که همی بچه تست یا نی. موار خطا شدم. او عکس از یک پسر که دو مرمی خورده بود را به من نشان داد. بالای عکس پسرم عکس تذکریش انداخته بودن، تذکره الکترونیکی، و این خبر را پخش کرده بودند که این جوان در راه ترکیه کشته شده، جسدش نزد پلیس ایران است. من یک بار شوکه دیدم. دفعتن فشارم بالا رفت و از حال رفتم. وقتی که باهوش آمدم فکر کردم خواب بودم و کابوس دیدیم. اما او مهمان ما هنوز در خانه بود. فهمیدم که دنیایم خراب شده. یک بار دیگه قلبم شکست. دم در پاهایم نداشتم. نمیتونستم که سر پا بمانم. همو پسر نازدانه خودم نمیدونم چطور در وسط راه تلف شد. معلوم نشده بود که کی او را کشته.
کدام بیرحم به او فیر کرده؟ نمیدانم مرزبانای ترکی بودن یا که قاچاق برا، ولی به سرمه کشتن. من هیچ خبر از او نداشتم. فکر میکردم که در ایران است. بارها و بارها عکس را دیدم و به تصویر تذکریش دقیق شدم. تمام مشخصات پسرم بود. بازم قلبم باور نمی کرد. به هر طرف زنگ زدم تا اگر دوست یا آشنای پیدا شوه و احوال پسرم بده. آخر یکی از دوستای می گفت که برادرش در ایران است و می پرسه که این حادثه واقعیت داره یا خیر. او بعد از 5 روز برام تایید کرد که بله، این حادثه واقعیت داره، ولی جسد هنوز پیش پلیس است و اجازه انتقال نمیدن. باز هم پرسجو کردیم که چطور میتونیم جسد پسرم به کابل انتقال بدیم، تا ای که از ما پول خواسته شد. تقریبا 40,000 افغانی قرض کردم و فرستادم که بالاخره موفق شدم جسد پسرم را در مرز اسلام قلعه ایراد به دست بیارم. ما او را فرستادم تا زنده بمانه و به خودش زندگی بسازه، ولی او در اونجا هم تامه مرگ شد. ای بدبختی و بیچارگی ما مردم چه وقت تمام خواهد شد تا اولادای ما به این شکل تلف نشن؟ پایان داستان.